پلیس شهر الماتو 3 شهروند تاجیکستان و ازبکستان را با جرم ویران کردن قانون‌های مهاجرت از قلمرو قزاقستان اخراج کرده است. پایگاه خبری پلیس کیزت خبر داد که کارمندان پلیس این 3 نفر را روز 3 سپتامبر سال 2023 در اتوبوس مخصوص بار کرده به گذرگاه ژبک جولی در مرز قرقیزستان با ازبکستان آوردند و از همین گذرگاه از قزاقستان بیرونشان کردند. گفتن است که این گذرگاه در فاصله تقریبا 800 کیلومتر از شهر الماتو جایگیر شده است. در خدمات مهاجرت الماتو گفتند که این مهاجران غیر قانونی را در جریان رید ویژه به نام اوچاستک که در شهرهای بزرگترین و پایتخت سابق قزاقستان 18 روز ادامه داشت معاین و دستگیر کردند. سردار اداره مهاجرت دپارتمنت پلیس الماتو استخ بوتونچینوف در شرح نتیجه های رید گفت طی 18 روز در شهر 2380 دولت ویران کردن قانون‌های مهاجرت آشکار کرده شد. از این شمار 813 قانون شکن خارجیان بودند. آنها را بر اساس ماده 517 کودکس قانون شکنی‌های مأموری قزاقستان به جوابگری مأموری کشاندند. 387 شهروند خارجی که حجت تصدیق کننده شخصیتشان را نداشتند در تحقیقگاه پلیس تحت بازداشت قرار گرفتند. نسبت به 349 شهروند خود قزاقستان هم که بود و باش قانونی خارجیان را تامین نکردند جزاهای مأموری اندیشیده شدند. قزاقستان که کشور سرشار از معدن‌های طبیعی با شمول نفت و گاز و از نگاه صنعتی نسبت به دیگر کشورهای آسیای میانه پیشرفته به شمار می رود، بعد روسیه به دومین بازار بزرگ کار برای مهاجران کاری از این منطقه از جمله برای مهاجران از تاجیکستان تبدیل یافته است. یک قسمی مهاجران در قزاقستان 10,000 تن از زادگان آسیای میانه که به دلایل‌های مختلف از جمله برای ویران کردن قاعده‌های مهاجرت از روسیه رانده شده و از حق عبور مرز این کشور برای چند سال محروم گردیدند و به این دلیل خود را به بازار کار قزاقستان میزنند.